به نام خداوند جان و خرد. امیدوارم از قسمت اول مصاحبه آقای بهزاد فرهانی خوشتون اومده باشه. امشب قسمت دوم مصاحبه رو می‌بینیم که به فعالیت آقای بهزاد فرهانی به بعد از انقلاب می‌پردازه. با همین مصاحبه رو ببینیم. خب بهزاد عزیز، خیلی ممنونم که باز هم اومدی و در واقع که قسمت دوم مصاحبه رو بگیریم. خیلی خیلی ممنونم. باز هم طبق معمول اگر یک صحبتی با بیننده‌های ما بکنی میریم واسه. واقعیتی هستش که مصاحبه که ما دوتا با هم داریم یه مقدار اختصاصی است، یا نمیدونم چی بگم، خیلی خصوصی است و مربوط میشه به تاریخ تئاتر سینمای ایران. شاید باشند بیننده هایی که خیلی باخبر از این مسائلی که ما مطرح میکنیم نباشند. من ازشون عذر میخوام، ولی فکر میکنم که بد نیست اگر حافظه ای برای ما مونده باشه بپردازیم به این مسائل خیلی افشا نشده تئاتر ایران. بسیار عالی است، دست شما درد نکنه. دفعه قبل که خیلی خوب شما صحبت کردید، البته ما وقت نداشتیم که همه چیزها رو صحبت کنیم، ولی تا جایی که تونستیم در واقع یه مسائل رو مطرح کردیم. خب بهزاد، میرسیم به 57 انقلاب. خب اول 58 تا آد در چه وضعی اول 58؟ خیلی خوبه. ما به کمک سندیکای هنرمندان و کارکنان تئاتر که بزرگانی مثل آقای جعفری، آقای دولت آبادی، آقای زنجانپور، آقای صادقی، آقای خیلی از دوستان اینجوری سندیکای محکمی رو به وجود آورده بودیم. این سندیکا تصمیم گرفت که یک فستیوال رو برگزار بکنه از تئاتر ایران در تهران. یک کتابی وجود داره که بد نیست اگر دوست داشتی یه تبرقی بکنی، یه چیزی نزدیک به 50-60 تئاتر ظرف 10 روز تو تهران رو صحنه رفته. این مال وقتی هستش که آقای زنده‌یاد جمشید مشایخی رئیس تئاتر، بله بله، و واقعا ما یه جمله داریم میگیم پیش پدرش، خدا رحمتش کنه، نور به قبرش بباره، بزرگی کرد، خیلی کمک ما کرد، چون خیلی سخته. نمایشا چیا بود؟ این با... هر چی دلت بخواد بود. فضای آزاد، دموکراسی واقعی، شور انقلابی، امید بیش از حد به فردای هنر ایران، و هر کس که میتوانست دستش به دهنش میرسید به حال تو این جنبش کمک کرد. من معدن رو گذاشتم توی تئاتر دهخان. رفتیم لاله‌زار. خب با اجازه شما، من ریل تا دهخان آتیش نگرفته بود؟ نه. اگه منظور جامعه بار بوده که آقای چیز، آقای چی بود اسمش؟ آقای روحانی بود؟ چی بود اسمش؟ این که وقتی حرف میزد اینجوری حرف میزد. خدا بیامرزد. نه، من برای که روشن بشم، اون تئاتر اول از میدان سپه دهخانه؟ نه خیر. جابار بوده؟ جابار بوده. بعدی دهخانه؟ بعدی که تو کوچه است؟ کوچه است. بریم. آره خب. عرضم به حضور عزیز حورت که همه جای تهران ما تئاتر گذاشتیم. تو معدن گذاشتیم. من معدن گذاشتم. ریل رو کشیده بودم از در ورودی سالن، میومد توی سالن و میومد روی صحنه. بعد حدود 30-40 تا شاریو این چیزا مال معدن که یعنی ما خاک رو برای الان میریزیم توش، کلاهای چیز با اون کاری که تو فکر کنی میکرد، آزادانه کار کردیم، کیف هم کردیم. و یه چیز خوشگلی که تو این کار من دارم که هرگز یادم نمیره اینه که آقای کهنمویی خدا بیامرزش تو این کار بازی میکرد. بعد جالب بود چون گاهی اوقات مونولوگا رو نمیتونست بگه، رو صحنه میگفت اونجا که گیر میکرد میگفت مشتی تو بگو. بعد من باقیش رو شروع میکردم به گفتن.
خدا بیامرزتش، کلی کیف کردم. سر بخص میومد سر تمرین و خیلی خوب بود دیگه. یادش بخیر، یکی از بازیگران قدیمی. خیلی آدم قشنگ چیز بازیگر. خدا رحمتش کنه. آره. خب یعنی شما اومدین و این چیز انجام دادین و تئاتر شکوفا شد، اجراهای مختلف تئاتر. خیلی خوب بود. سال 58. من ببین این سندیکا به جای رسید که ما خودمون مخصوصا یکی از بازیگران قدیمی تئاتر لاله‌زار رو که اون موقع روی صحنه میرفت انتخاب کردیم برای رئیس این سندیکا. کی بود اسمش؟ در زمانی که ما زنجانپور داشتیم، چه میدونم جعفری داشتیم، دولت خواهی داشتیم، بهزاد فرهانی داشتیم، اینا رو داشتیم، آقای ورشوشی رو انتخاب کرد. ایشون این زمانی تو تئاتر لاله‌زار اداره کننده تئاتر لاله‌زار بود دیگه. آره. همون تئاتر بر صورت وجود آقای مشایخی به عنوان یک مسئول به نظر من یک دوره نمونه‌واری هستش برای اینکه این دوستانی که میان مدیر میشن برن خونه خالشون. بلد نیستن. مثل اینمونه که منو بیان بگن که آقا میای مثلا بشی رئیس نمیدونم چی چی اقتصاد فلان. من توی عمرم یه میلیون تومن رو نشمرده. حالا من اقتصاد من چه میدونم؟ اگه کسی بیاد بگه آه من شام ندارم چیکار کنم؟ آه چی دارم میریزم تومنش؟ میگم برو بخور دیگه. من به درد ریاست نمیخورم. من فقط کارگردانی بلدم. میتونم بنویسم. میتونم بازی کنم. میتونم رفیق خوبی باشم. ولی مدیر نمیتونم باشم. بله هر کسی رو برای کاری ساختن درست. خب همه مدیرانی که تو تئاتر اومدن یکی از یکی بدتر بودن. تو روشون میگم. تو روشون میگم تنها مدیری که سرش به تنش میارزید و دوست داشتنی بود آقای منتظری بود. سال اواخر دهه 60 اومد. آره بله. خیلی خوب که راه انداخت. خیلی چیزا راه انداخت. یادم بود. مجید محسنی رو آورد روی سن. بله. و آره اجرا کرد نمایشنامه. یادم نمیره اصلا خیلی کارا کرد منتظری. آره من مریم مرداوی رو کار کرده بودم یه چیزی در حدود 7 ماه 8 ماه ما رو این پیس کار کردیم. اونجا کاخ جوانان شوش آزاد بودیم یا آقا بودیم اونجا دیگه همه اصلا گروه فوق العاده. یعنی تمرین میکردیم تازه حالا بعد از تمرین میمدیم میرفتیم تو استخر میمدیم بیرون لباس میبوشیم میرفتیم تو زمین فوتبال فوتبال. آره کار ندارم. اومدیم و به این آقایی که رئیس تئاتر شهر بود گفتیم اونا که نپر گفتن نه نمیتونیم بذاریم. به این گفتیم نمیذاریم بیرون. هم گفتن اصلا مجد جعفری بود؟ نه پس دیگه بود. نمیگم دیگه اینا خوب دیگه. خب رفتیم به حال پیش آقای منتظری رفتیم پیشش رو گفتیم آقای این شیم به اینجا گفت ببین سب کن سب کن. من گفتم این چیکار میخواه بکنه؟ یه تلفنی رو گرفت گفت آقا سلام. گفت سلام به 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 آقای منتظری حالتون چطوری؟ رفت گفت آقا یه مشکل برام پیش اومده حلش کنید شما. گفت چیه مشکله؟ گفت آقا ما یه آدمی رو داریم که اینجوریه چشماش چپه و یه پیس خوب کار کرده اجراش هم خیلی خوبه ولی ما میترسیم اینو که بهش فرصت اجرا بدیم. گفت که یعنی توی مسلمون از یه سوسیالیست میترسی؟ گفت بله آقا میترسم. میترسم چوبادار رو بریزن اینجا و لط و پارو میکنه. گفت این کی هست؟ گفت یک آرتیستیه دیگه شما میشناسید. گفت پیسش خوبه؟ گفت که آره آقا پیس خیلی خوبه. گفت خب واسه چی دیگه جون شد؟ تمام نیرو تو بذار واسه اینکه اجرا بکنه. گفت که آقا شما وزیر ما هستید واقعا دستور میدید؟ گفت بله دستور میدم. حالا هم به دستور میدم بگی کیه؟ گفت آقا بهزاد فرهانی. گفت آقا اون که اصلا از خودمونه نه. نگران نباش بذار اجرا بذار. ما اجازه اجرای مریم و مرداوی رو به ما دادن. یک قرونش رو نزدن. 4 ساعت نمایشنامه رو صحنه بود، یک واژه ازش سانسور نشد. یک فلاشبک بزنم، تو اوایل انقلاب رفتی لاله‌زار، شبی در حلبی آباد و لاله‌زار اجرا کردی. زمانی که منوچهر وثوق لاله‌زار بود، مرتضی عقیلی لاله‌زار بود، شیراندامی لاله‌زار بود، در واقع
بهرام وطن پرست لاله‌زار بود، فرزانه تاییدی لاله‌زار، وحدت لاله‌زار بود، رفتی. چطور شد رفتی لاله‌زار که اونجا شد؟ این به خاطر چشم چپ اون بود. این چشم چپ همه کار دست بود. که پرویز پرستی هم تو کارت بود دیگه شبیه هم. موسا عقیلی، بهرام وطن پرست، پرویز پرستوی، خانم مقبلی کوچک. آره ارزم به حضورت که دیگه عبدالرضا اکبری این همه بود. مثل که اجرا هم گرفت تو لاله‌زار، خیلی موفق بود ظاهرا. تنها پیسی بود که 230 تا اجرا داشت. تئاتر نصر گذاشتین؟ نه. کجا گذاشتین؟ اولین همون جایی که نوشین کار میکرد، تئاتر البرز. اسمش یادم فردوسی منظورته؟ نه نه هایت پارس. پارس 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 فرهنگ فرهنگ ثابت پارس. آره اونجا گذاشتیم. آره اونجا گذاشتیم و خیلی تئاتر یه بانوی اومد یه چیز مریمی خیلی خوشگل انداخت گردن زنم و بعد گفت که من فکر میکردم که میمیرم و دیگه این مملکت نوشینی نخواهد داشت، ولی الان دیگه میمیرم خیالم هم راحته که داریم. رفت بانو کی بود؟ بانو چی کار داری؟ خانم چیز که نبود، خانم کیانوری که نبود. نه مریم، مریم. اون اصلا یه جور دیگه بود. آره خب نه چیزی که واقعا خاطره خوشیست برای من و برام بسیار با ارزشه، حضور زنده یاد فیلسوف بزرگ احسان طبری. بله احسان طبری اومد نمایش رو دید. هم اومد نمایش رو دید، همین که اومد روی صحنه بچه ها رو بوسید دونه دونه و تبریک گفت. یه عکس داشتم نمیدونم کدوم پدر سوخته ای از من دزدید، یه لحظه ای با دستمالی که داره این اینو پاک میکنه، این عکس گرفته بودن ازش. من عکس دارم ازش ها، بچه تئاتر هستم، ولی اینو ندارم، نمیدونم کی ازم دزدید. خدا بیامرزش احسان طبری رو. اخیراً یک عکسی من دیدم ازش تو تابوت، خیلی تلخ بود اصلا. دیدم اخیراً تو فضای مجازی ازش دیدم. من به خاطر این خیلی اصلا گرایش من به سازمان های این سو به خاطر وجود این مرد بود، چون من تمام کارهای مرد رو هم خوندم هم دوباره خوندم هم دوباره خوندم و به هر حال بخشی از سوادم رو از او میدونم. یادش بخیر و واقعا یادش زنده. آقای بهزاد فرانی، سال 58 مرگ یزدگرد و بهرام بیضایی اجرا کرد، دیدی؟ دو سه دفعه. چطور بود اجرای نمایش؟ تو میدونی من بین نمایش ناقالدی و سنگ و سرنا یه نمایش نوشتم. نه. که در زمان شاه اجرا نشد، به نام یزدگرد شاه. خب من و آقای بیضایی همسایه رو در روی هم بودیم سالها در شهر زیبا کویکن و شبهای زیادی رو با هم قدم می‌زدیم، با هم فوتبال بازی می‌کردیم. ما با هم نوشتیم، اون مرگ یزدگرد رو نوشت، من یزدگرد شاه رو نوشتم. این پیس الان که من می‌خونم به عنوان یه معلم کوچولوی ادبیات نمایشی، نثرش نثر صغیره، سنگینه، ولی برای یعنی برای آموزش درام خیلی نیرومنده، خیلی نیرومنده. حالا چاپ میشه این روزا، میاد بیرون، انشالله میدم بهت بخونی. از اون میکنم که کمک میکردیم به هم دیگه. یعنی مرگ یزدگرد اثرات یزدگرد تو توش هست؟ سخن میگفتیم با هم، بدبستون میکردیم. اثر تو کار منم هست، اثرات او مثلا تو همه کارم من متاثر هستم از بهرام بیضایی. بعد از مارکز توجه میکنم، من واقعا بیضایی رو یه معلم خوب میدونم برای نوشتن. اون تو من عاشق ادبیات رئالیسم جادوییه. خب الان موقعیت تئاتر رو چجور ارزه میکنی؟ من میخوام به تلویزیون برسم. ذره بین که چیزهای بسیار جزئی و کوچک رو اینجوری میزنم ببینن که چی بده.
تئاتر باید توی شرایط آزاد کار بشه. تئاتر حاکم فرموده تئاتر نیست. اینو سالهاست من دارم میگم. الانم باز تکرار میکنم. تئاتر وظیفه داره نقد بکنه روابط اجتماعی رو. بله وظیفه. اصلا هنر وظیفه. روانشناسی اجتماعی دست تئاتر باید کار بکنه. این خیلی بده که نهادهای در واقع سانسوری توی مملکت ما دولتی است و این دولتی به جای اینکه کمک بکنه به اینکه ما نقد خوب بکنیم، ما باید بتوانیم وزیر مثلا فرهنگ یا ارشاد رو نقد بکنیم که آه تو این کارو بکنی بهتر تا اون کار، این کارت غلطه، این کمک بهش هستش. من این چرا درک نمیشه اینکه تو بیا یه نمایشنامه ای که بخواد بره در نهایت 10,000 تا بیننده داشته باشه، اونم بیننده کشوری که توش کارگرش میاد اعتصابشو میکنه، معلمش داره حقشو میخواد، بازنشستش داره حقشو میخواد. سانسور کردن تئاتر یعنی چی؟ چه معنی داره؟ رشد فرهنگی مملکت رو عقب بیندازید، رشد روانی مملکت رو عقب بیندازید. ما کمک میتونیم بکنیم به مردم که بله خیلی کمک میشه، تئاتر خیلی کمک میشه. بعدم زبان رو ما تو حساب کن، این زبونه توی رادیو تلویزیون ما هستش، به خصوص تلویزیون. هر چی لات بازی و چرت و پرت گویی و طنزهای مسخره است اینا به چه درد بخوره؟ زبان شامخ تئاتر تو سانسورش میکنی که چی بشه؟ چه لطمه ای زده میشه؟ کاملا حرف درسته. آقای فرانی چیزی به تلویزیون وصل شدی بعد از انقلاب؟ یعنی چجور شد که وارد تلویزیون شدی؟ کار بازی کردی؟ بعد از یه اخراج دراز مدت وصله آقای میر باقری بالاخره این گودو بالاخره پیدا شد، اومد یه رول کوچیک به ما داد. رعنا؟ گورکا. گورکا، گورکا. از گورکا شروع شد. نه، دفاع مردونه کرد. چون گفت من این حق نداره بازی کنه. اینا رفت گفت آه این سریال منه. اینم کادرمه، ولی این نقش رو فقط این باید بازی کنه. و بازی کردی. واستاد. پای حرفش وایستاد. انقدر وایستاد که آقای هاشمی محمد هاشمی بازی کنه. ما بازی کردیم. و این آغاز همکاری با تلویزیون بود دیگه. با تلویزیون هم میگم. تلویزیون بود و همین این باعث شد که فیلم دستمزد رو رفتم بازی کردم. گفته بودم باید رول کوچیک بازی بکنه تا بعد. بعد رول کوچیک یه مدت رول کوچیک بازی کردیم تا بعد. خب تو یکی از بهترین سریال های تلویزیون بازی کردی امام علی، که به نظر من اگر بخوایم چند تا سریال خیلی خوب در تلویزیون ایران از اول تا حالا نام ببریم، اگر بگیم دایی جان ناپلئون هست، سلطان صابقران هست، امام علی هم هست، هزار دستان هم هست، ولی امام علی خیلی در واقع سریال خوبه. چی بود؟ نقشی چجوری به تو داده شد؟ چه شکلی داده شد؟ من با داوود رفاقت هم خیلی عمیق بود. علت اینکه این رفاقت یه مقدار گسسته شد در واقع، این هم از اون جاهایی که نمیتونم اسم ببرم دیگه. بله من میفهم. یه نقشی بود که نباید به یه کسی میداد داد و نقاهتی پیش اومد دیگه. ولی رفیق ما میفهمم چی میگه، دوست داریم، بگو بخند داریم، شوخی داریم با هم دیگه، ولی نتونستم دیگه. سر چیز، سر این فیلم این سریال آخری مختار یه رول کوچیکی رو پیشنهاد کرد که ببخشید من خواهش، من از همه بچه ها عذرخواهی میکنم. خوب رول کوچیکی رو پیشنهاد کرد که نظرش این بود که چیزه یادگاری بیا بازی کن. تو من رول اول برات بازی کردم، اونم نه توی مجموعه. نقش تو امام علی چجوری؟ اصلا امام علی خودت چجوری ارزیابی میکنی؟ ارزیابیش حالا بمونه برای شما منقدین محترم، ولی وقتی ما خوندیم این کار رو من میدونستم که داره برای من یه رول خوب مینویسه. چون تو رعنا خیلی خوشش اومده بود دیگه. خیلی خوشش اومده. بعد وقتی خوندیم با فتحی نشستیم دوتایی گپ و گفت و این حرفا با مهدی فتحی گفتیم که بیا مترمونو عوض کنیم. توی
متر بازیگری در ایران حساب نکنیم، تو متر بازیگری جهانی حساب بکنیم، در اون حد بازی بکنیم. آره رفتیم بازی کردیم و خوبم بازی کردیم، خیلی خوب بود، یعنی یکی از بهترین کارات و یکی از بهترین سریال هاست. آره هم هم خوبن اونجا. آره خوب. آره همه خوبن، همه خیلی خوبن. آره. تو امام علی همه خوبن. من یادمه که یه اتفاقاتی هم توی تلویزیون داشت میافتاد که جلوی این کار گرفته بشه. بله یه مقدار جنجال شد دیگه. بله بعد هم تکرارش خیلی سخت بود. امام علی ما دیگه پول نداشتیم توی شهرک که چیز بله. فیلم خامیمونو تموم شد. یه پرانتز باز کنم، ساخت امام علی زمان شروع شد که آقای هاشمی هنوز مدیر عامل تلویزیون بود. و آره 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 بعد که ایشون رفت پخشش افتاد به دوره آقای لاریجانی زمان. بله عرضم به حضورت که پول که نداشتیم که بابت خرجش از پسش برگیم. تو بندر عباس که بودیم که اصلا جلوی بودجمون گرفته شده بود، لذا ماها هممون کار میکردیم. چون دوست داشتین کارو؟ آره وظیفه خودمون میدونستیم، ما باید بود نذاریم کار بخوابه. ولی اینکه حالا یه خدمت عرض کنم، من در عرض یک روز و یک شب تا صبح نزدیک 50 تا طبل درست کردم. بچه ها رو فرستادم رفتن سر تا سر استان رو گشتن، از تمام روز دکونه ها که داشتن این پوت های حلبی که توش مثلا لوبیا، نخود، ماش اینا میفروختن، اینا رو خالی کردن، خریدن آوردن. پتوی سربازی هم گفتم بیارین رنگ های متفاوت، آوردن. اینا رو بریدم و پتو پیچیش کردیم و توش هم رنگ کردیم و شد تبل. تیکه که فتحی میزد و میرخصید و اینا و تبل های زیاد اینا رو کار خوب. تیکه خوبی هم بود. کار من بود. خیلی خوب بود. بله. نما سریال دوبله شد، یادم نیست به جای تو کی صحبت کرد؟ خودت صحبت کرد؟ بهزاد فرهانی جای من حرف زده بود. چون جای ارجمند میدونم اسماعیلی صحبت. تو میدونی من آخر کی دوره دوبله رو دیدم؟ نه بگو دوره دوبله کی دیدی؟ دوره که اسماعیل زمانی که 15 16 سالم بود. تازه شروع کرده بودم. من دوبله نرفتی ظاهرا. چیز بعدی دیدم که نشد. من دوبله نه سیرات که خیلی نمیگم بهت که چی دیدم، ولی بد بود. خوشحالم که بلکردم اومدم. ولی بعدها کار کردم. مثلا من توی کوچیک خان اون سرهنگ روسی رو با سه زبان حرف زدم. انگلیسی، روسی، فرانسه، فارسی. چهار زبان حرف زدم. یا مثلا توی اون فیلمی درویش بود، مثل اینکه هواپیما دزدیده شده بود و این حرفای جای گرم سیری فرانسه حرف زدم. جالبه. آره. جالبه قضیه. چرا؟ تو امام علی مدیر دوبلاژ یادم رفت. کی بود مدیر دوبلاژ؟ آقای خدا بیامرزتش مرد. آقای زند. آخ بهرام زند. خیلی بر. مرد قشنگی بود. بسیار آدم بسیار آدم باسواد خوب. آدم چقدر صبور. خیلی خوب. مهتی میدونی که خوب خیلی فرز نبود. مهتی خودش صحبت کرد. آره خودش. قبول نداشت. آره. خود داوود هم قبول نداشت. میگه خودش باید بگه. گاهی میشد که مثلا ما 3 ساعت 4 ساعت برای یه دونه تکه کوچولو وقت می‌ذاشتیم. دوبله می‌کردی. بهرام زند یادش بخیر. اینو می‌خواستم بگم. ما فیلم نداشتیم. یک سکانس بود که معاویه دستای گرمسیری رو می‌زد با شمشیر می‌انداخت. یعنی از اینجا میگفت، میومد، میرفت دور میزد، میومد با چند تاشون صحبت میکرد و میزد دست این رو مینداخت و بازم صحبت میکرد. یه چیز یک روب بود، خیلی زیاد بود. داود گفت بذار، ما فیلم نداریم. من کاتمات ندارم. توپق داشته باشی نمیتونیم کاری بکنیم. نمیتونیم دوباره بگیریم. باید از اول بگین و تا آخر تموم بشه. 7-8 طور تمرین کردم و آخرش گفتم. آره. هیچ وقت یادم نمیره این مونولوگ وحشتناک.
خیلی کار چیزی بود، خیلی کار تاثیرگذاری بود، مفاهیم خیلی خوبی داشت شما ملی. و نداریم تو تلویزیون اصلا یک سریال اینطوری نداریم دیگه. تو سریال دیگه که بازی کردی کدوم سریال تو بیشتر دوست داری بعد از امام علی؟ کت جادویی. اوه اونم سریال خوبی بود. آره اونم سریال کارگردانش خیلی با معرفت نبود. اصلا یادش رفت که ما به حال هرچی بلد بودیم در اختیارش گذاشتیم، نه تنها در عرصه بازیگری، چیزای دیگه. ولی خب تو فیلم هایی که بازی کردی برای از انقلاب کدام فیلم رو بیشتر دوست داری؟ یه کار بازی کردیم به نام هفت. گلشیفته هم توش بازی میکرد. مال این رفیقمون هست. مال چیزی میگی تو بازی کردی؟ هفت پرده. هفت پرده؟ هفت پرده. آره. آره مال معتمنی میگی؟ معتمن. آره. خیلی فیلم خوبیه اون. آره اون نقشو خیلی دوست دارم. هفرده یکی از بهترین فیلم های معتمنه. آره. ولی توی تلویزیون من یک کار کردم با آقای رحمانیان. ها اون چیزه؟ آلبوم خانوادگی. آره آره آره. آره. توش یه مرد وسترن بازی کردم. اون کار خیلی خوبه. بهش گفتم هر وقت مردم بگو از اون بذارم. واسه. نه سریال خیلی، فیلم خیلی بازی کردی. سریال خیلی بازی کرد. خیلی بازی کردی سریال. این چیز آلبوم خانوادگی، نه این خانه پدری رو هم دوست داشتم. آه اونم خوب بود. بعد اونم سریال خوب بود. شقایق هم بازی میکرد. سریال هم گرفت. زمان خودش هم سریال خیلی گرفت. خانه پدری هم گرفت. خب الان فیلم ساختی. شنیدم فیلم ساختی. فیلم خوب ساختم. فیلم ساختیشه؟ نه خب فیلم ساختم. مثل تو نیستم که. خیلی خب. فیلم چیه؟ برای کجا ساختی؟ چی هست؟ برای خودم ساختم. نه تهیه کنندت کیه؟ تهیه کننده دارم بله. کیه تهیه کنندت؟ شهرام گیل‌آبادی. خب آقا گیل‌آبادی خیلی خوب. خب. آخه سرمایه مال آقای گیل‌آبادی نیست. ولی واقعا خیلی وجودش کمک کنه. اسم فیلم چیه؟ در مورد چی هست؟ من میدونی که سال 79 زنده یاد فیدل کاسترو موقعی که ناو اینترپرایز اومده تو خلیج و هلدارم بلدارم میکرد اومد به ایران. دو دفعه اومد دیگه. میدونی که یه دفعه اول انقلاب اومد به دیدار حضرت امام. بله بله. یه بارم برای تهاجمی که داشت صورت میگرفت. اومد و اتفاقاً تاثیرگذارم بود. من رفتم به دیدن یکی از رفقای خوبم آقای عمویی. گفت بذار یه چیزی دارم میخوام بهت بگم، دوست داری بشنوی؟ گفتم من همیشه دوست داشتم حرفای شما رو بشنوم. گفت یکی از رفقای زندان ما یه دست کت شلوار دوخته برای آقای کاسترو، دوست داری ببینیش؟ گفتم نه، همین این کافیه واسه من. خب این کافیه رو شما داشته باش. دو سال روش کار کردم، خوب کار کردم، یعنی اینقدر خوب کار کردم که وزیری که در ارشاد بود و حالا جاش عوض شده بود مثلا اینا، آقای مهاجرانی وقتی خوند گفت که یکی از زیباترین اثری است که تو عمرم خوندم. گفت خب پس پول بذار ما بسازیمش دیگه. گفت چه فایده، موقعی که من وزیر بودم نیورده اینو به ما. سالها دلم میخواست پول داشته باشم اینو بسازمش، ولی به صورت بسیار جادویی عزیزی پیدا شد گفت که من میرم. اسم فیلم نامه چیه؟ مهمانی از کارائیب. داستان همون کوچلواریه که داستان همون کوچلواره، منتها چیز دیگه اینکه چه جوری این دوخته میشه خیلی مسخره است. چه ایده خیلی خوبیه. آره. خودت هم بازی کردی؟ آره. یه دیگه با کوچیک بود. هیچ کاک بازی در آورد. فیلم بردارت کیه؟ خیلی بزرگه الان اسمش، آقای یادم میاد اسمش، میگم مثلا این اسمش همیشه یادم میره. بازیگرات کیان؟ بازیگرام سرکار خانم شقایق فرهانیه. بابا رفیق گرما به گلستانم آقای رضا بابکه.
به به بودوک میرزاییه، کامران تفتیه، مهدی میامیه، خیلی از بچه ها هستن دیگه. حدود 34-35 تا بازیگر تئاتر توشه. خب الان آماده از فیلم؟ فیلم همه چیزش آماده شد. دادی پروانه نمایش بگیری؟ بله. گرفتی؟ هنوز تو صفحه نوبتی که پروانه نمایش نوبتی آره. بذار بهترین نمایش که بعد از انقلاب دیدی چیه؟ اینقدر دیگه نمیتونی با چیز بگی، یعنی با سرعت بگی فکر میکنم دیگه. مثل چرا؟ من یه کار از محمد رحمانیان دیدم، قصه جنگه، تو منطقه جنگی آب رکن‌آباد میدونم چیز بود. یه دختر بچه کوچولوه که این عاشق این رقصنده ها و آوازخونه های لس آنجلسیه. یه سرباز هم هستش که اونجا پست میده. این رابطه این دوتا شاهکاره، فوق‌العاده است. این به یکی از بهترین نمایشات خیلی از بهترین فیلم تیغ کهنه. آه تیغ کهنه. آره. از بهترین فیلم های پس از انقلاب که دیدی میتونین ولات اوتسولان کوکو، پرواز بر فراز آشیانه فاخته. دوست نداری؟ فیلم نه، فیلم خارجی نمیگم، فیلم ایرانی میگم. فیلم ایرانی که بعد از انقلاب دیدم فیلم ها زیادن، ولی یه فیلم از تو دیدم که بی خود و بی جهت خوشم اومد. چون میدونی که قهرم باد دیگه، هنوز تو آشتی نکردیم. بعد از چیزم خوشم اومد، از این رنگ خدا. آها، مال مجید مجید. مال مجید مجید. از مجید خوشم نمیاد. از اون فیلم خوشم نمیاد. از اون فیلم خوشم میاد. آره، از بازی های خوب توش دیدیم. از حاتمی کیا چی دیدی دوستش توشی؟ از حاتمی کیا خودشو دوست ندارم، اگه نه فیلماش بد نیسته. کدوم فیلمشو بیشتر دوست داری؟ از کرخه تا راهن؟ بهترین فیلمشه دیگه. بله، این کسی نمیدونم. از کیمیایی بعد از انقلاب چه فیلم دوست داری؟ مگه فیلم ساخته؟ خب، از مرجویی بعد از انقلاب چه فیلم؟ چرا، کارهای خوب دیدم. چی مثلا؟ اجاره نشینا. آه، اجاره نشینا خیلی خوبه. تو توی سگ‌کشی بازی کردی؟ بله. آره، بیضایی با سگ‌کشی دوست داری یا مسافران و اینا؟ بیضایی پس از انقلاب. رگبار. قبل از انقلاب رگبار. بهترین فیلم بیضایی رگباره. ببین، من اعتقادم اینه که ما جماعت حالا نیمه روشن فکر، چون روشن روشن هم نیستیم، ما همونطوری که به کرات گفتیم که این آقایان سیاسی اون کار سیاسیشون رو بکنن، وارد کار ما نشن، چون اصلا قدر ما سواد این کار رو ندارن. توجه میکنم اصلا میکنی به هنرمندان میگی وارد سیاست نشن، نشیم زیاد. خب نه اینکه کار سیاسی نکنیم، ما وظیفمونه. آره، به خصوص در تئاتر که هنر مبارزه، ولی سیاسی اون کار خودش رو بکنن، بذاره ما هم کار خودمون رو بکنن. و اینجا اگر چنانچه ببین، بدترین پیس بیضایی اتفاقا سیاسی ترین کارش همین که بعضا همین اخیرانه بعد سالشی درش را کرد. حالا دیگه زیاد وارد چیز نشیم بیه. سنم مار مثلا کار ضعیفیه، توجه کن. ولی اونجایی که بیضایی بزرگ رو تو میبینی، اونجا دیگه فوق العاده است. مثلا پرده نی خیلی زیباست. بهترین کارش توماری بر شاهنامه. کار سیاسیه ولی هنرمندانه است، خیلی هنرمندانه است. سیاسیون هم میتونن کار هنرمندانه بکنن. بهترین کار هنرمندانه شو اینه که تو وقتی نمیتونی وزارت کنی، خب برو کنار دیگه. تو اومدی کمک بکنی، اگه نمیتونی بذار کنار، برو کنار. ولی باز حرف سیاسی داریم میزنیم، نه باید. توی فیلمسازان جوان پس از انقلاب که اخیراً دارن فیلم میسازن، اثری تو رو جذب کردی؟ بله. چی؟ اگه جذب نکرده بود نمیرفتم بازی کنم. چی؟ من یه کار برای آقای تبریزی بازی کردم. کمال. کمال. با خانم حاتمی بودیم و شیدا. شیدا. بذار دیگه، الان تبریزی جوان پس انقلاب نمیشه، جوان یعنی تا دهه پیشین میشه دیگه.
چیز رو خیلی دوست دارم، آقای طالبی، درست میگم؟ علی طالبی؟ همونی که فیلمساز متفکر و همونی که فیلم های کودک و این چیز هم میزنه. آره. خیلی دوستش دارم. دیوار هم با دخ... با چیز داره. بله، حالا به خاطر دیوار نیست که فیلم خوبی هم بود. بله. بعدش یه فیلم ساخت که خارق‌العاده بود. بارها گریه کردم. برای پایان مصاحبه بهزاد، اگر بخوام از یک هنرمند قدیمی یادی بکنی که ما در واقع مصاحبه رو تقدیم کنیم به هنرمند قدیمی، یا از یک درام نویسی نام ببری، که یا از هر کسی که توی زندگیت خیلی تأثیر گذاشته و در واقع ما مصاحبه رو انتهایی را اینجا تقدیم بکنیم به اون، از کی نام ببری؟ حالا نمیشه دوتا باشه، ستا باشه، چی؟ یکی نباشه. نه، اشکال نداره. من بیشتر میرم به طرف معلمام دیگه، میدونی. آره. من به حالا من علمنی حرفن فقط سیرنی عبدا. من شاگرد وفادار آقای جوان مرد عباس جوان. ضمناً تئاتر در واقع گرایش به طرف چخوف رو از شاهین سرکیسیان یاد گرفتم. بله. روان در واقع چریکی که در من هستش، که الان دیگه کمتر هستش، بیشتر مثل آبنباری که حالا دیگه پر میشه، دیگه سرستان نداره، سعید سلطان پور داره. سه نفر. ضمناً عاشق نصرت پرتویی هستم. تا چشم اونایی که دوستش ندارن در بیاد. بسیار دوستش دارم. بانوی ستوده‌ای بود، بانوی فرهیخته‌ای بود. میدونی که درام نویسم بود. بله، درام نویسم بود. آقای جوانمرد یادشون بخیر، زنده یاد جوانمرد، زنده یاد شاهین سرکیسیان، زنده یاد سعید سلطان پور و خانم نصرت پرتویی که هنوز هستن. و درود بر مهین اسکوی. درود بر مهین اسکوی. یادش بخیر. بله، من چه نمایشه خوبی از ایشون دیدم. بعد از انقلاب فعال بود، صحبت میکرد، گپ میزد. طبقه ششم چقدر خوب. اونی که من ندیدم، ولی این نمایشه آخرشو، اون نمایشه‌ای که چیز میکرد. در حال درود بر همشون، زنده یاد سمندریان بزرگ، بله، اکبر رادی بزرگتر، بله بله بله، مفید خوشگل، بیژن یادش بخیر. اینا بله. زیادن. بله بله. خانومش هست هنوز، جمیلی ندایی. بله. آره، جمیلی ندایی هست. حالا آره دیگه، در واقع خدا بیامرز آقای بیژن مفید رو که شما باش. توی من یادم رفت، توی چیز، توی شهر قصه تو بازی کردی؟ من خر رو بازی کردم، منتها بعد که ما رفتیم پیش سرکیسیان. آه دیگه چیز اون وقت بچه ها عوض شد. کی بازی کرد بعد خر رو؟ استاد محمد، خدا بیامرز. آه، استاد محمد بازی کرد. خیلی خوب بازی میکرد. آره، خیلی خوب بود. اون خوب شد که اونو جای من انتخاب کردن. تو فکر میکنی این به عنوان آخرین سال، تو فکر میکنی که حسن کچل متاثر از بیژن مفید و اینا هست یا نه؟ این حاتمی جریان دیگه است. حاتمی به حال یه تفکر دیگه است. یه تفرشی خوشگله، نباید مقایسش بکنیم با کسی. آره. چون بیژن مفید مصاحبه کرد که از روی من این کار کردن اینا، ولی بعد آره، بعد خود حاتمی یک سبک بی نظیری داشت. مال خودش بود. مال خودش بود. آره. تو اجرای حسن کشل توی تئاتر سنگلش دیدی؟ بله، بازی درخشان فندیزاده. بله بله. فوق‌العاده بود. خیلی خوب بود. دو سه تا اجرا تو سنگلش ما دیدیم که هیچ وقت یادمون نمیره. یکی حسن کشل بود، ورزیل بود، پهلوان اکبر بود. عرضم به حضورت که یک کار خیلی خوشگل من دیدم از کاردان پرویز، افتتاحیه سنگلر. امیرالسلام قشنگ نوشته اون بود، ولی اجرامش که مال چیز بود، مال نصیریان بود. نمیدونم مال کی بود. آره ارزم و حضور افتتاحیه سنگلر. دیربهاری هم کارسکه طلایی رو گذاشت. آره، کارسکه طلایی جزو اون فستیوال اولیه تا سنگلش بود. یعنی تا دیستان شهری. به حال اینکه گرایش من به طرف هنر ملی و اینکه هنوز در عمرم هیچ پیس غیر ایرانی کار نکردم و فقط هم پیس های خودم رو کار کردم، به خاطر اون شیفتگی هستش که من به تئاتر ملی دارم
من اجازه میخوام که مصاحبه‌مون رو تقدیم کنیم به پرویز فنی‌زاده. عشق است. خیلی خوش. که در واقع یادش همیشه بازیش در رگبار، بازیش در تنگسیر، بازیش در خیلی فیلم‌هایی که ما تو تئاترایی که شما دیدیم و فیلم‌هایی که ما دیدیم. بیامرزتش علامه جعفری رو. توی بزرگداشتی که ما برای فنی‌زاده گرفته بودیم، ازش خواهش کردیم که یکی از سخنران‌های ما شما هستید. میدونی که عمام رو میچرخوند. بله بله. چرخوند اومد رفت به صحنه، گفت که خیلی مهمه ها، یعنی باید دوستان ما به این بیاندیشن. گفت که شما بازیگران محترم اولیاء الله هستید. میدونی که این نسبت نسبت خیلی بله والاییه. بله. هر کسی نمیدن بچه های مسلم. حالا میپرسید که با همون لحجه میپرسید که چرا اولیاء الله هستید؟ علتش اینه. بزرگترین ارزشی رو که خداوند هدیه کرده به بشر جانشه، عمرشه، اینو خدا عطا کرده بده. توی بازیگر وقتی میری در یک نقش دیگه فرو میری، دیگه عمر خودتو نمی کنی، عمر اونو می کنی. و اینقدر گذشت از هر کسی بعیده. بله. که عمرشو بیاره برای مردم بگذاره. برای همین هم شما اولیاء الله هستید. چه خوب. خیلی قشنگ. چه خوب. خدا بیامرزه هر دوشونو، هم فنی‌زاده رو هم علامه جعفری رو. بله. چه پایان خوبی، چه خاطره خوبی، چه پایان خوبی. خیلی متشکرم. تشکر میکنم زنوش. بعد آرزو. ولی ما آشتی نکردیم با هم. نه، بعد آرزو موفقیت دارم خیلی زیاد. خیلی زیاد. ان شاءالله که موفق باشی و این فیلمت هم بیاد ما اکرانشو ببینیم. نمایش تئاتر فیلم خوبیه ان شاءالله. و آقای جیرانی چند تا خصلت خوب داره که من سریع تو یک دو ثانیه میگم. بله. یکی اینکه شبیه هیچ فیلم ایرانی نیست. خیلی خوبه. یکی اینکه با فضای امروز سینما ایران جور نیست. خب خوبه. خوب. و یکی اینکه گستاخه. خوبه. فیلم عاشقانه ای که سیاسی است. و یکی اینکه وجود مرد بزرگ سوسیالیسم جهانی آقای کاسرو توش خیلی محترم دیده میشه. یادش بخیر. و گریمور قشنگم نوید دیگه فرهمرزی. بله بله میشتم. بله. یک کاسروی ساخته که هر کس دید نگفت این بازیگر کیه. گفت کاسروست. ما هم میذاریم ببینیم بگیم کاسراست. انشالله. انشالله یه اجرای خصوصی. اجرای چی میگین شما سینماگران؟ نمایش خصوصی. نه. نه نه تو سینما میز کردن نه مالا چی؟ نه نه یه میتونیم مثل اینکه برای رفیقامون یه اجرا بزنیم. آره بله بله. تو اون اجرا انشالله دعوت میکنم. خیلی متشکرم. خیلی ممنونم. منم از شما تشکر میکنم. از رفیقامون که ایستادن و من شرمنده شونم. از بینندگان عزیزم تشکر میکنیم جفتمون که تا حالا بیننده ما بود. چاکر شماییم. شبتون بخیر. دستتون رو میبوسم. مرسی.